سلام به کانال صفر خوش اومدید. امروز میخوام شما رو ببرم به قلب یکی از عجیبترین و هوشمندانه ترین سرقت‌های تاریخ در آرژانتین. سرقت از بانک ریو توی منطقه عیونی بوئنوس آیرس، همونی که به سرقت قرن معروف شد. ماجرا از 13 ژانویه 2006 شروع شد. درست وسط روز و جلوی چشم مردم یک گروه سارق به شعبه بانک بانکو ریو تو بوئنوس آیرس حمله کردند. سارق‌ها 23 نفر رو گروگان گرفته بودن و پلیس هم منتظر بود تا بتونه یه جوری گروگان‌ها رو آزاد کنه. پلیس که به سرعت خبردار شده بود، تیم عملیات ویژه خودش رو به اسم فالکونز فرستاد و یه تیم مذاکره کننده هم اومد تا با سارقین صحبت کنه. وقتی پلیس بالاخره وارد بانک شد، یه صحنه باور نکردنی دید. هیچ خبری از سارقا نبود. انگار دود شده بودن رفته بودن هوا. همه گروگانا هم سالم بودن. فقط پولها و صندوقهای امانات خالی شده بود. اما داستان از کجا شروع شد؟ همه چیز از ذهن خلاق فرناندو آراوخو شروع شد. یه هنرمند عجیب و غریب که خودش میگفت تو 3 هنر استعداد داره. هنرهای تجسمی، هنرهای رزمی و هنر کشت ماریجوانا. یعنی اصلاً شبیه یه سارق بانک کلیشه‌ای نبود و حتی مشکل مالی هم نداشت. فرناندو آدمی بود که همیشه دنبال تجربه‌های تازه بود. یه مدت داشت نقاشی می‌کشید، بعدش کتاب درباره کشت گیاه شاهدانه نوشت، بعدم رفت سراغ ورزش‌های رزمی. ولی هیچ وقت حس نمی‌کرد کار بزرگی کرده. اون بیشتر وقتا با خودش خلوت می‌کرد و در حال تمرکز و مدیتیشن و اینا دنبال یه مکاشفه بود. تا اینکه یه روز جرقه یه ایده عجیب زد به سرش. سرقت از بانک ریو توی منطقه پولدارنشین سن ایسیدرو. اما نه یه سرقت عادی، یه سرقت هنرمندانه با یه نقشه خلاقانه که به ذهن پلیسا هم خطور نکنه. از اون لحظه همه کارش و زندگیش رو رها کرد و هر روز به این فکر میکرد که چطور این نقشه رو عملی کنه. فکر کرد اگه موقعی که بانک بازه بخواد سرقت کنه، باید با اسلحه بره داخل و تلاش کنه گاو صندوق رو بگیره که این غیر ممکن بود، چون مامورای امنیتی یه دگمه دارن که با زدنش بعد چند دقیقه پلیسا رو میکشه سر صحنه و حتی یه سکه هم نصیبت نمیشه. ضمن این که استفاده از اسلحه و کشتن اصلا روش کاری که اون میخواست باشه نبود. هدفش یه سرقت هنرمندانه بود بدون اینکه کسی آسیب ببینه. بنابراین رفت سراغ گزینه دوم، یعنی وقتی بانک بسته است، که برای این کار نیاز به سوراخکاری و حفر تونل بود. پس شروع کرده به توسعه دادن این ایده. چیزی که مشخص بود این بود که به تنهایی نمیتونست این کار رو انجام بده. برای همین رفت دنبال جمع کردن یه تیم حرفه‌ای. اولین نفر سباستیان، معروف به مهندس بود. اون که دوست قدیمی فرناندو بود هیچ وقت خلاف نکرده بود، اما به خاطر مشکلات مالی خانواده‌اش که از سیستم بانکی آرژانتین ضربه خورده بودن سریع با نقشه همراه شد. دیدگاهش هم این بود که دزدی کار درستی نیست، اما دزدی از بانکی که به مردم آسیب زده خیلی هم کار بدی نمیتونه باشه. تخصص سباستیان تو کارهای فنی بود، مکانیک جت اسکی و کاربلد توی ساخت و ساز. ایده اولیه فرناندو این بود که یه خونه نزدیک بانک اجاره کنه و از اونجا یه تونل بزنه به زیرزمین بانک که گاو صندوقش اونجا بود. اما خیلی زود فهمیدن که به این سادگی ها هم نیست و مشکلاتی مثل خطر ریزش تونل و همینطور سنسورهای حرکتی پیشرفته توی خزانه هم هست. تازه فرناندو تخصصی توی حفر تونل نداشت. نهایتش تو زندگیش چند تا سوراخ واسه باغچه گیاهای شاهدونش کنده بود. اون ماه‌ها روی این موضوع فکر کرد. حتی لباسایی طراحی کرد که میتونست از اون سنسورها رد بشه. فرناندو روزها و شبها به این موضوع فکر کرد. فکر کرد. جنون این که بتونه این نقشه رو عملی کنه از سرش بیرون نمیرفت. ناگهان یه جرقه‌ای زد توی سرش. یه ایده ناب و نبوغامیز و کاملا متفاوت از همه دزدی‌ها. ایدهش ساده اما دیوانه‌وار بود. به جای اینکه از تونل برای ورود به بانک استفاده کنند، از تونل برای خروج استفاده کنند. یعنی اول یه دزدی رو شبیه سازی کنن، برن سمت کارکنان بانک،
به حالت گروگانگیری. صبر کنن پلیس بیاد و محاصرهشون کنه. گفت به جای اینکه یواشکی بریم تو، روز روشن میریم تو بانک مثل یه سرقت معمولی. پلیس رو میکشونیم اونجا تا همه حواسا پرت بشه و همه فکر رو بره سمت گروگانگیری. تا حالا کسی همچین نقشه اجرا نکرده. این نقشه انقدر غیر منتظره بود که پلیس هنگ میکرد. یه بازی روانی کامل. به سباستیان گفت همه فکر میکنن گیر افتادیم، در حالی که توی این فرصت داریم توی زیرزمین بانک صندوق امانات رو باز میکنیم. اینطوری حضور پلیس خودش پوشش میشه برای فرارمون. فرناندو رفت دنبال این که زمین بخش شمالی آکاساسو، یعنی همون منطقه بانک، از چی ساخته شده. یادش اومد که چند روز پیش کارگرها مشغول یه تونل فاضلاب توی منطقه بودن. رفت سراغشون و گفت سلام، چطورید؟ من دانشجوی معماریم. یه سوال دارم. به نظرتون ممکنه این فرو بریزه؟ گفتن نه، هر چقدر عمیق‌تر بشه محکم‌تر میشه. وقتی داشت برمیگشت چند تا دایره روی سمت چپ خیابون دید. فرداش یه دایره بزرگتر دید و بعد یکی دیگه. باورش نمیشد. اون نشونه ها هر 10 متر به 10 متر ادامه داشتن که در واقع دور بانک بود. فهمید که اون زیر یه تونل فاضلاب هست و بعد آخر تونست این فاضلاب رو پیدا کنه. 10 تا خیابون پایین تر از بانک. یه منظره باور نکردنی. فرناندو هیچ وقت از دیدن فاضلاب اینقدر لذت نبرده بود و اینجا بود که مرحله جدیدی شروع شد. پروژه دوناتلو. این کشف خیلی کارو جلو انداخت. دیگه لازم نبود کل تونل خودشون حفر کنن. ولی چالشه جدیدی هم پیش اومد. مثلا کار کردن توی اون تونل فاضلاب. تاریکی، بوی گند، پر از آشغال و کثافت. ضمن اینکه باید میفهمیدن دقیقاً کجای بانک هستن. فرناندو اصلا فکرش هم نمیکرد که روزی اینقدر علاقه به ریاضیات و مثلثات پیدا کنه، چون برای پیدا کردن فاصله ها و زاویه ها باید از کوتانژانت و این چیزا استفاده میکردن. اونا سباستیان فهمیدن که کارشون بزرگتر از این حرفاست. هم نقشه دقیق بانکو میخوان، هم پول برای خرید تجهیزات. اینجا بود که پای آدمای حرفه‌ای‌تر وسط اومد. اولش یه شخصیت مرموز به اسم دکتر که هیچ وقت هویتش لو نرفت. دکتر که تو کارهای جنایی دست داشت، نقش واسطه رو داشت و 2 نفر دیگر رو به تیم اضافه کرد. یکی بتو دلاتوره که به کارهای خشن مثل منفجر کردن دینامیت عادت داشت. اون پول زیادی نداشت، ولی یه کامیون داشت که فروخت تا تجهیزاتی که میخواستند رو تهیه کنن. و آخر سر لوئیس ماریوویتت به عنوان نفر 4م از طریق همون دکتر به تیم اضافه شد. یه شخصیت کاریزماتیک که انگار برای این کار ساخته شده بود. ماریوویتت از یه خانواده خوب بود، ولی پاش به زندان باز شده بود و مسیر زندگیش عوض شده بود. اون یه جور ایدئولوژی چپگرایانه داشت. با اشاره به برتولت برشت میگفت سرقت از بانک مثل برداشتن یه سهم کوچیک از کیک سرمایه‌داریه. یه جورایی کارش رو توجیه ایدئولوژیک میکرد. برنامه این بود که بعد از فرار از بانک با غنایم به سمت مسیر رودخونه برن. ولی خب این چیزی بود که پلیس هم فکر میکرد. بنابراین نقشه رو عوض کردن. بهترین جای ممکن 14 بلوک دورتر از بانک بود، چون از اونجا 100 تا راه برای فرار وجود داشت. اونجا یه ون رو که کفش رو سوراخ کرده بودن پارک میکردند و بدون اینکه نیاز بشه پا توی خیابون بگذارند و همه ببیننشون، مستقیم میرفتن داخلش. یک روز قبل از سرقت فرناندو همه رو جمع کرد. نقشه رو خط به خط، مرحله به مرحله مرور کرد تا هیچ جزئیاتی جا نمونه. همه باید مطمئن می شدن که فردا قراره بزرگترین اجرای زندگیشون رو روی صحنه ببرن. و بالاخره 13 ژانویه 2006 روز عملیات فرا رسید. تیمی که برای ماه‌ها در فاضلاب‌ها و زیرزمین‌ها کار کرده بود، حالا آماده بود تا شاهکار هنریش رو خلق کنه. مهندس سباستیان از قبل رفته تو تونل و پشت دیوار خزانه منتظره. فرناندو، ماریوویتته و بتو دلاتوره وارد بانک میشن. سرقت ساختگی شروع میشه. حدود 23 نفر گروگان گرفته میشن. پلیس سریع میاد و با کل نیرو بانک رو محاصره میکنه. قرار گذاشته بودن ماریوویتته تظاهر کنه داره از در اصلی فرار میکنه. وقتی پلیس خواست اقدامی کنه، ماریوویتته یهو برگرده تو بانک تا پلیس رو گیج کنه و تمام نیروشون رو روی محاصره در ورودی متمرکز کنن.
این باعث میشد که پلیس فکر کنه اونها میخوان از در اصلی فرار کنن، در نتیجه هرگز به فکر راه فرار دیگه‌ای نمیافتادن. حالا نوبت درخشش ماریو ویتته میرسه. بازی روانی شروع میشه. ویتته با اسم مستعار والتر میشه مذاکره کننده اصلی. ویتته در حالی که یه سیبیل و عینک گذاشته بود و کت و شلوار شیک پوشیده بود، اول یه کلکی میزنه. موبایل نگهبان داخل بانک رو ازش میگیره که تنها راه ارتباط پلیس با داخل دست خودشون باشه. بعد خیلی آروم و با اعتماد به نفس شروع میکنه با افسر پلیس بیرون حرف زدن و زمان خریدن. فرناندو و سباستیان هم با دستگاه هیدرولیکی خودشون مشغول کار بودن و صندوقا رو یکی یکی باز میکردن. مقدار پول و جواهرات اونقدر زیاد بود که کیسه ها پر شد. دستگاه داغ میکرد و زورش نمیرسید همه رو باز کنه، ولی همون 140-150 صندوق هم غنیمت بود. وقتی کار زیر زمین تموم میشه، فرناندو به ویته خبر میده و ویته آخرین حرکتش رو میزنه. زنگ میزنه به پلیس و میگه ما داریم تسلیم میشیم، فقط قبلش برامون چند تا پیتزا بگیرید که خیلی گرسنمونم. بعد آدرس یه پیتزا فروشی دور رو هم میده و یهو ارتباط رو قطع میکنه، فقط برای اینکه چند دقیقه بیشتر وقت تلف بشه. در حالی که پلیس بیرون از بانک در حال مذاکره برای تهیه پیتزا برای ساردا بود، داخل بانک عملیات اصلی در حال انجام بود. تیم در حال جمع کردن پولا و فرار بودن. پلیسا وقتی پیتزاها رسید و خواست برای تحویل اونها هماهنگ کنه، دیگه هیچ جوابی از ماریو ویتته نشنیدن. اونها کیسه های پول رو میریزن تو تونل فاضلاب و 14 خیابان رو در فاضلاب طی کردن تا به ون برسن. یکی از رفیقاشون دریچه رو باز میکنه و همه میپرن تو ون و غیبشون میزنه. پلیسا که میرسن تو بانک فقط یه یادداشت طعنه‌آمیز پیدا میکنن. در شهر پولدارا بدون اسلحه و کینه فقط پول، عشقی وجود نداره. پلیس آرژانتین توی تلویزیون اومد و گفت شاید اونها آدمای باهوشی بودن، اما تو وزارت امنیت ما هم محققین خیلی باهوشی داریم و مهم نیست چقدر طول بکشه، این افراد دستگیر میشن و اون موقع یه داستان خوب برای گفتن به همسلولی هاشون دارن. دزدا قرار میذارن بعد از تقسیم پول دیگه همدیگه رو نبینن، هر کس بره دنبال زندگیش تا ردی ازشون نمونه. به نظر همه چیز تمیز و بی‌نقص تموم شده، اما داستان اینجا تموم نمیشه. بعد از مدتی بتو دلاتوره متوجه میشه چند بسته پول توی کشوی میزش غیب شده. اون با همسرش آلیسیا دچار مشکل میشه و بینشون اختلاف بالا میگیره و از خونه میزنه بیرون. همسرش هم از روی عصبانیت یا انتقام میره پیش پلیس و همه چیزو لو میده. میگه شوهرم تو سرقت بود، پولام فلانجاست. بتو اسم هیچ کدوم از بقیه اعضا نگفت و فقط مشخصاتشون رو داد، اما پلیس به سرعت همه‌شون رو دستگیر کرد. سباستیان تو ویلا گیر میفته، ماریو تو اوروگوئه، فرناندو هم که برای کوهنوردی رفته بود وقتی پلیس رو دید خودش رو معرفی کرد و تسلیم شد. ارزش اون چیزایی که بردن چقدر بود؟ هیچ وقت دقیق معلوم نشد. تخمین‌ها خیلی متفاوته. از 19 میلیون دلار پول نقد به علاوه حدود 80 کیلو جواهرات تا حتی 95 میلیون دلار. ولی خب بخش زیادیش هیچ وقت پیدا نشد. 4 سال بعد از سرقت دادگاه شروع شد و بزرگترین بحث دادگاه این بود که آیا اسلحه اونها واقعی بوده یا اسباب بازی؟ در نهایت دادگاه رأی داد که اسلحه ها واقعی نبودن و به همین خاطر حکم زندانشون کمتر شد. ماریو ویته به 7 سال زندان محکوم شد. فرناندو آراخو به 9 سال زندان محکوم شد. بتو دلاتوره هم به 17 سال زندان محکوم شد. اما جالب اینجاست که همشون خیلی زودتر و در مدت زمانی کوتاه‌تری از حکم اصلی آزاد شدن. جالبه که تو مصاحبه هاشون انگار اصلا پشیمون نیستن. با افتخار داستان رو تعریف میکنن. فرناندو هم هنوز همون شخصیت کاریزماتیک رو داره و از اون عجیبتر اینه که این گروه تو آرژانتین یه جورایی به قهرمان مردمی تبدیل شدن. شاید همون حس بی‌اعتمادی به بانک‌ها که قبلا گفتیم، شاید هوش و جسارتشون تو اجرای نقشه و شاید هم رفتار خوبشون با گروگان‌ها. انگار اون فانتزی جنایت بی‌نقص رو برای مردم زنده کردن. راستی به نظرتون این داستان و این شخصیت‌های ضد قهرمان چرا اینقدر برای ما جذابن؟